سلام، خوش اومدید به قسمت 13 از آموزش وب فلو. در جلسه پیش کل بخش پروژکت رو ساختیم و برای تبلت و موبایل رسپانسیو کردیم. در این جلسه قصد داریم که برای این بخش انیمیشن درست کنیم با استفاده از جیسپ. خب در جلسه پیش اومدیم برای قسمت استیکی رپر، قسمت لی اوت، از 3 ستون استفاده کردیم با یه ردیف. برای حالت دسکتاپ ستون سمت راست کارت ها هستن که ایمیجی از پروژه ها هست نشون میده. در ستون میانی یه تکسی هست مربوط به پروژه میشه و در ستون سمت چپ ساید بار هست که از سمت چپ گفتیم ظاهر میشه و روی هر کدوم از این نوشت عنوان ها کلیک کنیم کارت مربوطه رو نمایش میده. برای حالت تبلت گفتیم که به جای اینکه ساید بار داشته باشیم از نوار استفاده میکنیم که فضای بیشتری رو به ما بده برای اینکه بتونیم کارت ها و نوشته ها رو بهتر بتونیم ببینیم و نوار در بالا قرار دادیم که از پوزیشن ابسولوت استفاده کردیم. برای حالت موبایل هم افقی و هم عمودی اومدیم به جای اینکه برای حالت استیکی 2 ستون داشته باشیم از 2 ردیف استفاده کردیم در یک ستون که باز بتونیم فضای بیشتری برای محتوامون داشته باشیم. بریم که بخش انیمیشن رو با استفاده جیسپ درست کنیم. ابتدا بیایم اون قسمت هایی که هیدن شده ویزیبل بکنیم. الان بریم اینیشیال تکست هیدن رو سیتینگ انتخاب میکنیم و ویزیبلش میکنیم. داخل پروژکت تکست رو باز میکنیم. 2 از پروژکت تکست ها هیدنن، ویزیبل میزنیم. خب تمام المان ها ویزیبل شده و میبینیم که همه روی همدیگه قرار گرفتن طبیعتا چون ابسولوت پوزیشن، ولی در ظاهر اصلا ظاهر خوبی نداره. خب چیکار کنیم که این مشکل پیش نیاد؟ بهتره که در کل مباحث آموزشی هر جا چالش رو مطرح میکنم خودتون یه ویدیو رو پاز بکنید و یک راه حلی براش پیدا کنید. اینجوری باعث میشه که بتونید مهارت پرابلم سالوینگ رو تقویت کنید که یکی از مهارت‌های نه یا سافت اسکیل ها به حساب میاد که خیلی مهم هست در پروژه ها و در کارهای تیمی و شرکت ها. پس حتما هر موقع چالشی هست، مشکلی هست، ویدیو رو پاز کنید، یه راه حلی فکر کنید در موردش و بعد ادامه ویدیو رو ببینید. خب برای این مشکل چه راه حلی به ذهنتون میرسه؟ بعد در نظر بگیریم که هر کدوم از این کارت ها که نوشته روش هست هیچ بک‌گراند نداره. میتونیم چک کنیم. الان مثلا قسمت تکست رپر بیان یه اینیشیال تکست داره، یه پروژکت تکست داره. اگه پروژکت تکست وارد چیلدرناش بشیم، پروژکت تکست آخر رو ببینیم، چک کنیم بک‌گراند ترانسپرنته، یعنی بک‌گراندی که برای پرنتش هست رو داره نشون میده. پرنتش کجاست؟ تکست رپر. به تکست رپر ما در جلسه پیش یک بک‌گراند دادیم، برای همین داره اون بک‌گراند رو به اون نشون میده. چه بهتر که ما بیایم این بک‌گراند رو از پرنت ریست کنیم، حذفش کنیم و به جاش بیایم به هر کدوم از المان ها، هر کدوم از تکست ها یه بک‌گراند بدیم. خب الان رو پروژکت تکست کلیک میکنم و اینجا این بک‌گراند رو بهش میدم که به صورت وریبل در آوردیمش. حالا از این وریبل استفاده میکنم و تمام. میبینیم که تمام محتوای زیرش رو دیگه نشون نمیده چون یه کارتی هست که بک‌گراند داره و نوشته ها رو اون بک‌گراند قرار گرفتن. از اینجا که ما به این کلاس داریم می‌بینیم، به کلاس پروژکت تکست این بک‌گراند می‌بینیم، تمام المان های دیگه که این کلاس رو دارن این بک‌گراند رو گرفته. فقط اینیشیال تکست هست که یک کلاس متفاوت داره و اون هم باید بریم همین بک‌گراند رو بدیم. خب تمام، مشکل حل شد. در اینجا می‌خوایم که وقتی اسکرول می‌کنیم از بالا میایم پایین، وقتی وارد بخش پروژه ها میشیم یکی یکی المان هاش رو نمایش دادن بشه و انیمیشن هامون اجرا بشن. در جلسه مربوط به سرویس ها اومدیم قسمت هدر رو به عنوان یه تریگر مجزا انتخاب کردیم. قسمت پاراگراف هم به همین شکل یک دونه تریگر جدا داره، اسکرول پاراگراف درست کردیم و همچنین کارت هم به همین شکل. با این کار ما اومدیم شروع و اتمام انیمیشن ها رو به صورت مکانی کنترل کردیم، در کجا شروع بشه و کجا تمام بشه. در قسمت پروژه ها ما نمیخوایم این کار بکنیم، میخوایم بلکه یه دونه شروع و اتمام برای کل انیمیشن هامون بذاریم. شروعمون رو بذاریم بالای پروژکت و اتمامش هم بذاریم پایین پروژکت. خب چرا از پروژکت استفاده کنیم؟ چرا از قسمت استیکی رپر استفاده نکنیم؟ با اینکه استیکی رپر و پروژکت هر دو یک استارت دارن. بازم دوباره بهتره خودتون فکر کنید ببینید چرا از اینها استفاده نکنیم یا حتی اگه میخواید اجرا کنید اون وقت مشکل رو ببینید. جوابش اینه که استیکی رپر و پروژکت درسته که هر دو یک استارت دارن ولی هر دو یک انتها ندارن. اگر پروژکت نگاه کنید هایت 300 VH داره ولی
استیکی رپر هایت 85 وی اچ داره. پس اگه ما بیایم مثلا استیکی رپر رو به عنوان تریگر استفاده کنیم، استارت رو میذاره بالا، اندش رو میذاره 85 وی اچ پایین‌تر. ولی اگه بیایم پروژکت رو به عنوان تریگر استفاده کنیم، استارت رو میذاره بالا و اندش رو میذاره 300 وی اچ پایین‌تر. پس در نتیجه زمانی که پروژکت رو به عنوان تریگر استفاده کنیم، فضای بیشتری برای اسکرول کردن وجود داره و در نتیجه انیمیشن ها با زمان بندی بهتری نمایش داده میشن. ولی وقتی که استیکی رپر رو به عنوان تریگر استفاده کنیم، فضا کمتره برای اسکرول، در نتیجه انیمیشن ها فضای کمی دارن برای اجرا و سریعتر اجرا میشن و ما نمیتونیم زمان بندی درستی رو به انیمیشن ها بدیم. پس این از پروژکت رو به عنوان تریگر استفاده میکنیم. خب وقتی پروژکت رو انتخاب کردیم، میریم تو قسمت اینتراکشن و تریگر با اسکرول رو انتخاب میکنیم، چون میخوایم با اسکرول کردن انیمیشن ها ایجاد بشه. خب قسمت تریگر اگه بالا چک کنیم، کلاس پروژکت به عنوان تریگره. استارت و اند رو فعلا بهش کاری نداریم، میذاریم همین دیفالت باشه. میریم سراغ انیمیشن هامون رو بسازیم. خب روند انیمیشن میخواد به این شکل باشه که ابتدا اینیشیال تکست که شامل سلکتد پروژکت هست و یه پاراگراف در زیرش نشون داده بشه و مابقی یعنی کارت ها و سایدبار اوپاسیتی صفر داشته باشن، نشون داده نشن و بعد همچنان با اسکرول کردن کارت اول ظاهر بشه همراه با تکستی که در ستون وسط هست مربوط به کارت اول میشه، سینک شده بهش، همزمان ظاهر میشن و بعد کارت دوم ظاهر بشه و با ادامه اسکرول کارت سوم و با همراه با تکست مربوطش ظاهر بشن. زمانی که کارت سوم و تکستش ظاهر شدن، سایدبار از سمت چپ ظاهر بشه. خب پس میخوایم ابتدا اینیشیال تکست رو نمایش بدیم. یه دونه اکشن انتخاب میکنیم. به صورت دیفالت تارگت رو به عنوان تریگر المنت انتخاب کرده که ما نمیخوایم، میخوایم اینیشیال تکست باشه. میتونیم کلیک کنیم و کلاس انتخاب کنیم، یا کلاس یا المان اینیشیال تکست رو انتخاب میکنیم. ما از کلاس استفاده میکنم، کلاس و اینجا تایپ میکنم اینیشیال تکست. خب کلاس اینیشیال تکست به عنوان تارگت انتخاب کردم. زمانش چه مدت زمان طول بکشه این انیمیشن؟ همین چیز حدود نیم ثانیه طول بکشه. از زمان صفر هم شروع بشه، استارتش رو صفر باشه. از چه وضعیتی به چه وضعیتی تبدیل بشه؟ میخوایم از اوپاسیتی 0% به اوپاسیتی 100% تبدیل بشه. در راستای وای میخوایم موومنت داشته باشه، از 50% به 0% منتقل بشه. اسکیل هم نمیخوایم داشته باشه. خب اگر ما اینو انتخاب کنیم، حالا بیایم اسکرول بکنیم، خب چیزی نمیبینیم. برای چی چیزی نمیبینیم؟ چون که اصلا خب آخرین کارتی که میبینیم کارت مربوط به پروژه سوم میشه. خب این باید چالش دیگه است. خب به نظرتون اینجا باید چیکار انجام بدیم که بتونیم کارت مربوط به اینیشیال تکست رو ببینیم، نه کارت مربوط به پروژه رو؟ راه حلش اینه که همزمان با موقعی که داریم برای اینیشیال تکست اوپاسیتی رو از 0 به 100 تبدیل میکنیم، در همون زمان برای کارت مربوط به پروژه ها اوپاسیتیشون رو از 100 به 0 تبدیل کنیم. خب از این حالت بیایم بیرون. البته میتونیم یه رینیم بکنیم، اینجا نیمشون اینجا نیم بذاریم، برای حتما نیم بدین بهشون، بعدا به کار میاد این اسمها، حتما اسم گذاری کنید. خب حالا میخوایم مثل همین ولی اوپاسیتی رو از 100 به 0 تبدیل کنیم برای قسمت دیگه. خب دوباره یه اکشن جدید ایجاد میکنیم. این دفعه میخوایم برای بخش پروژکت تکست باشه. حالا برای اینیشیال تکست دادیم که این علامت اینتراکشن همینجا قرار گرفته. میخوایم پروژکت تکست رو هیدن کنیم یا اوپاسیتیش رو صفر کنیم. رو قسمت پروژکت تکست کلیک کنید. دقت کنید که پرنتش رو یعنی پروژکت تکست رو کلیک نکنید، بلکه خود کلاس پروژکت تکست کلیک بشه. کلاس رو انتخاب میکنیم، خودش اتومات پروژکت تکست تشخیص داده. اینجا بیرون کلیک میکنیم. حالا این مدت زمان براش تعیین میکنیم، مثلا همون زمان قبلی میذاریم نیم ثانیه. دقت کنید که استارت رو روی نیم ثانیه میذاره به صورت پیش‌فرض. یعنی اینجوری فکر میکنه که اول میخواین المان قبلی ایجاد انیمیشنش اجرا بشه و بعد این المان انیمیشنش اجرا بشه به صورت سلسله‌وار. ولی ما اینجا نمیخوایم اتفاقی میخوایم بلکه همزمان اتفاق بیفته. پس این استارت روی صفر میذاریم، چون قبلی صفر بود، اینم میخوایم صفر باشه. میخوایم از موقعیت 100%
اپاسیتی 100% به 0% تبدیل بشه و هیچ اتفاق دیگه نیفته. موومنت و اسکیل نمیخوایم. اسمش هم اینجا عوض کنیم بذاریم. خب حالا بیایم بیرون، یک تو پریویو بریم چک کنیم ببینیم چه جوری شد. وقتی وارد بخش المان ها میشیم، وارد قسمت پروژه ها میشیم، میبینیم که داره اون کارت های قبلی دارن هیدن میشن و المان اینیشیال تکست داره ظاهر میشه. ولی خب اینجوری خیلی باز زمان بندی طولانی داره این اتفاق میفته، یعنی که در عمل داره کاربر اینو میبینه یه چیزی داره پنهان میشه و یه چیز جدیدی داره ظاهر میشه. خب میتونیم زمانش رو سریعتر کنیم. اینیشیال تکست که داره ظاهر میشه رو میتونیم مثلا بذاریم در حد 1/10 ثانیه اتفاق بیفته. پروژکت تکست که داره پنهان میشه اونم بذاریم 1/100 ثانیه. مجددا تستش کنیم. اول که ببینید این قسمت پایین رو دقت کنید، وقتی به این استارت میخوره در اصل داره شروع میشه، چون ما استارت بالای پروژکت قرار دادیم. خب اینجا که داره پنهان میشه، داره هیدن میشه، بازم الان مشخصه میتونید زمانش رو سریعتر کنید، زمانش رو کمتر کنید تا سرعتش سریعتر بشه. وقتی که این داره ظاهر میشه دقت کنید کل المان داره میاد بالا، کل المان اینیشیال تکست، یعنی هم بک‌گراند و هم نوشته ها با هم دیگه دارن میان بالا. چند تا درس ایراد اینا باید حل بشه. ابتدا بیایم پروژکت تکست رو یه مقدار دیگه زمانش رو سریعتر کنیم که سریعتر حذف بشه. میتونیم این کار رو با ایز انجام بدیم. میخوایم خیلی سریعتر بشه میتونیم به ایز بهش بدیم، مثلا پاور 4 بدیم، پاور 4 این اوت یا پاور 4 اوت، یعنی زمان خروج انیمیشن، زمان اتمام انیمیشن رو سریعتر کنه. پاور 4 اوت بدیم. اگه با چکش کنیم مجددا یکم سریعتر میشه. خب کار دیگه که باید بکنیم اینه که گفتیم این کل المان نمیخوایم با هم جابجا شه. چرا این اتفاق داره میفته؟ چون ما تارگت رو گذاشتیم اینیشیال تکست. اینیشیال تکست کجاست؟ خب کل این المان رو اینیشیال تکست رو گذاشتیم. ما میتونیم بیایم این به جای که اینیشیال تکست بذاریم از چیلدرن هاشون استفاده کنیم، بگیم چیلدرن هاش این ویژگی ها رو بگیرن. خب حالا دوباره چک کنیم. خب الان وقتی اسکرول می‌کنیم می‌بینیم که این فضای سبز رنگ در بالا هستش، دیگه از پایین و بالا نمیاد، بلکه این نوشته‌ها هستن که داره از پایین و بالا میاد و اپاسیتیشون هم داره از 0 به 100 تبدیل میشه. خب اون مشکلی که داشتیم از پایین همه بالا اومدن این مشکل حل شد، ولی یه مسئله دیگه که هست اینه که ما می‌خوایم این نوشته عنوان ابتدا اجرا بشه و بعد از اون نوشته پاراگراف انیمیشن بگیره و همچنین این قسمت سبز رنگ در ابتدا وجود نداشته باشه و به مرور ظاهر بشه، اپاسیتیش تبدیل به 100 بشه. خب سه تا مسئله رو می‌خوایم حلش کنیم. یکی این که بیایم اسکرول اینتراکشن، اینم اسمش رو عوض کنیم، اسکرول اینتراکشن نذاریم، بذاریم اسکرول پروژکت. خب برای اسکرول پروژکت اینجا می‌خوایم که قسمت اینیشیال تکست گفتیم چیلدرن هاش رو گذاشتیم و مشکل حل شد. خب فقط چیلدرن ها دارن این تنظیمات رو میگیرن. حالا میخوایم جدا جدا باشه، اول هدر باشه بعد پاراگراف. این کار رو بعد با قسمت استگر انجام بدیم. استگر رو فعال میکنیم، آفست تایم مثلا میذاریم 0.2 ثانیه، یعنی ابتدا پروژکت ظاهر میشه و بعد از 0.2 ثانیه قسمت پاراگراف انیمیشن میگیره. میتونیم کمتر کنیم 1/10 ثانیه. مسئله دیگه که هست اینه که ما گفتیم این قسمت داریم اسکرول میکنیم، نمیخوایم این فضای سبز رنگ باشه از قبل، میخوایم اونم خودش اپاسیتیش از 0 به 100 تبدیل بشه. خب پس میایم بیرون، یه دونه دیگه انیمیشن، یه اکشن ایجاد میکنیم، این رو میدیم به قسمت اینیشیال تکست. خب کلاس اینیشیال تکست، حالا اینجا فقط میخوایم اپاسیتیش تغییر کنه، اپاسیتیش از 0 تبدیل بشه 100 در زمان کوتاهی 1/10 ثانیه و همزمان با بقیه باشه، یعنی 0 باشه. حالا اگه دوباره پریویو بزنیم می‌بینیم که دیگه این فضای سبز وجود نداره، بلکه به مرور داره اپاسیتیش زیاد میشه و 100% میشه، همزمان با اون نوشته هم دارن یکی یکی ظاهر میشن. پس
هم اپاسیتی بک‌گراند داره 100% میشه، هم نوشته ها داره اپاسیتی 100% میشه و هم که اون نوشته ها دارن از وای 50% به وای 0% منتقل میشه. اینجا هم اسمش رو عوض کنم بذارم initial text bg. خب انیمیشن بعدی مربوط میشه به قسمت کارت ها. میخوایم با اسکرول کردن کارت ها یکی یکی ظاهر بشن و تکست مربوط هم در کنارشون قرار بگیره. اول بیایم انیمیشن خود کارت ها رو ایجاد کنیم. اگر که روی قسمت نویگیتور، پروژکت و کارت رپر، رو کارت رپر اگه کلیک کنید، ما میخوایم یه دونه انیمیشن دیگه داشته باشیم. پس میایم یه اکشن ایجاد میکنیم، کاستوم، تارگت رو میذاریم رو همین کلاسی که کلیک کردیم، کارت رپر. ولی نمیخوایم خود کارت رپر انیمیشن بگیره، بلکه میخوایم چیلدرن هاش، بچه هاش انیمیشن بگیرن. پس چیلدرن انتخاب میکنیم. خب چه مدت زمانی طول بکشه؟ زمان ظاهر شدن هر یک از کارت ها چقدر طول بکشه؟ مثلا چیزی حدود 1 ثانیه میذاریم. چه موقع این انیمیشن اجرا بشه؟ خودش به صورت پیش‌فرض 1/10 گذاشته، ولی ما اینو فعلا دست نمیزنیم، هم 1/10 باشه یا اصلا صفر میکنیم، دست میزنیم. بعداً تو قسمت تایملاین دقیق زمان بندی میکنم. فعلا میایم این پروپرتیاشو بهش مشخص میکنیم، میگیم از موقعیت اپاسیتی 0% به اپاسیتی 100% تبدیل بشه. پس در لحظه اول اپاسیتی 0 باشه، میخوایم به صورت عمودی ظاهر بشه. پس از موقعیت 100% به 0% بیاد یا 0 پیکسل و اسکیل هم نمیخوایم. و همونطور گفتم چون ما میخوایم این کار رو برای چیلدرن ها انجام بدیم، یعنی تارگت ما چیلدرن های کارت رپر هستن. یه تعداد چیلدرن، یه 3 تا المان هست. چون میخوایم این کار رو المان ها انجام بشه، پس نیاز به استگر داریم که روی تک تکشون، یعنی میخوایم بگیم این کار رو روی تک تک این چیلدرن ها انجام بده، این تنظیمات رو. پس استگر رو فعال میکنیم. فاصله زمانی بین هر کدوم رو نیم ثانیه میذاریم فعلا برای مرحله اولیه، تا بعد بریم تنظیمات دقیقش رو انجام بدیم. اسمش رو عوض کنیم بذاریم. خب بریم یک تستی بکنیم تو قسمت پریویو ببینیم چطوری شد، بعد ایراداتش رو برطرف کنیم. خب همونطور که میایم پایین میبینیم که خب الان ببینید زمان بینشون کمه، یعنی الان کارت اول کامل نشده، کارت دوم داره ظاهر میشه. پس اون نیم ثانیه کمه، باید بیشترش کنیم. خب پس نیم ثانیه کم بوده، بیشترش کنیم، مثلا 1 ثانیه. مجددا اگه تست کنیم در اینجا ببینیم کارت اول ظاهر میشه کامل، بعد کارت دوم میاد روش قرار میگیره. خب این 1 ثانیه خوبه براش، آفست تایم خوبیه. خب حالا ما میخوایم که زمان بندیش رو درست کنیم. گفتیم که میخوایم کارت ها بعد از اینکه قسمت وسط ظاهر شد کامل، اون موقع اینا ظاهر بشن. این 1/10 رو میخوایم خودمون دقیق تر بهش بدیم. تایملاین رو باز کنید، ببینید که الان تو قسمت تایملاین اگر که ما زوم بکنیم، خیلی بیشتر زوم بکنیم که نوشته ها بهتر دیده بشه، ببینید که قسمت اول اینیشیال تکست نوشته، روش کلیک بکنیم تنظیمات نشون میده که در 1/10 ثانیه، مدت زمان 1/10 ثانیه از اپاسیتی 0% به 100% تبدیل بشه و از 50% وای به 0 بیاد. این کار رو برای چیلدرن هاش انجام بده، یعنی که هدر و پاراگراف فاصله زمانی بینشون 1/10 ثانیه، یعنی از زمان 0 که شروع میشه هدر شروع به انیمیشن بکنه تا 1/10 ثانیه هدره. از 1/10 ثانیه به بعد یکی بعدی شروع میشه، یعنی پاراگراف شروع میشه. پس کلش 0.2 ثانیه طول میکشه، کل انیمیشن مربوط به اینیشیال تکست. خب در زیر اون که رنگ آبی رنگ داره مربوط به پروژکت تکست میشه. اگه ببینم کلیک کنیم تنظیماتش نشون میده. خب ببینید که این قسمت
آبی رنگ خیلی کوچیک‌تر هم هست، به خاطر اینکه دوریشنش 1/100 ثانیه است. چون دوریشنش کمه، قسمت آبی خیلی کوچیک‌تره. اگر که اینجا قسمت حاشیه سمت راست رو بگیریم بکشیم، اینه که زمانش بیشتر شد، دوریشنش شد نیم ثانیه. ولی ما می‌خوایم 1/100 باشه، پس 1/100 میذاریم، کوچیک‌تر میشه. چون استگر نداره، بخش استگر هم براش وجود نداره، می‌بینید که بخش استگر دیگه نداره. پایین اون اینیشیال تکست بی جی هست، مربوط به همون بک‌گراندی میشه. گفتیم که می‌خوایم از اپاسیتی 0 به 100% تبدیل بشه در مدت زمان 1/10. دقیقاً همون مدت زمانی که برای اینیشیال تکست هست، همون 1/10 ثانیه. خب این سه تا کار رو می‌خوایم همزمان باشن، یعنی از لحظه 0 شروع بشن. برای همین هر سه تاشون از لحظه 0 شروعشون از لحظه 0. اینو 1/10 1/100 بکنیمش، تغییر کرد. خب قسمت کارت ها می‌خوایم بعد از اینکه اینا تمام شد اینا ظاهر بشن. می‌بینیم که برای خودش اومده اتومات قسمت کارت اگه کلیک بکنیم تو تنظیمات باید 1/10 گذاشته. 1/10 گذاشته، همون یعنی دوریشن رو در نظر گرفته. گفته خب دوریشنش 1/10 ثانیه است، منم ابتدای کار رو میذارم رو 1/10. ولی ما می‌خوایم بعد از اینکه کامل اینیشیال تکست کامل شد، یعنی استگرش رو در نظر بگیریم، کارت ها شروع به انیمیشن کنه، یعنی روی 2/10. اگه یک کلیک بکنیم اینجا ببینید این قسمت آبی رنگ ظاهر میشه که کلیک میتونیم باهاش جابجا کنیم و جای مختلف رو انیمیشن رو ببینیم. یا یک قسمت رو انتهای انیمیشن رو 2/10 بذاریم. حالا بیایم این قسمت پروژکت کارت رو کلیک کنیم و بگیریم بکشیم بیاریم در اینجا قرار، یعنی انتهای اینیشیال تکست قرار میگیره. با این کار میتونیم زمانبندی رو خیلی راحت‌تر و دقیق‌تر انجام بدیم. اگه دوباره روش کلیک کنیم می‌بینید که اومد استارت گذاشت رو 2/10، قبلا 1/10 گذاشت رو 2/10 ثانیه. دوباره حالت پریویو رو بزنیم، یه چک مجددا بکنیم ببینیم چطور شده از اول. وقتی اسکرول بار وارد قسمت پروژکت میشه می‌بینیم که اینیشیال تکست کامل شده است، قسمت عنوان و پاراگراف هم خیلی کامل شده ظاهر میشه. و بعد از اون کارت اول و بعدش کارت دوم و بعد کارت سوم ظاهر میشه. خب قسمت هدر و پاراگراف خیلی سریع تکمیل میشن و کاربر نمیتونه مشاهده کنه یعنی انیمیشنشون رو. میتونیم شروع رو یکم تأخیر بندازیم، بالاها 50% یا بالاتر شروع بشه انیمیشن. خب از اول این فضا رو خلوت بکنیم، این اسکرولر اندها و این استارت ها که مربوط به بخش سرویس میشه رو اینا رو مخفی کنیم که خلوت‌تر بشه، بتونیم فقط بخش پروژکت رو ببینیم. برای این کار وارد قسمت اینتراکشن برای هدینگ میشه، سرویسز میشیم. خب بخش اسکرول هدینگ قسمت تریگر یه جا هست نوشته شو اسکرول مارکرز. وقتی اینو تیک بزنیم مارکرهای مربوط به هدر هست میشن، هیدن میشن. همچنین برای قسمت پاراگراف دوباره تریگر مارکرش رو هیدن میکنیم و کارت ها. خب حالا اگه تو پریویو نگاه کنیم میبینیم دیگه این مارکرهایی که اینجا بودن دیگه دیده نمیشن. فقط دو تا مارکر داریم، یک مربوط به اسکرولر استارت، جایی که مربوط به استارت زده میشه برای پروژکت، و این استارت که بالای المان پروژکت قرار داره. حالا میخوایم یه مقدار زمانش رو به تأخیر بندازیم، دیرتر اجرا بشه، شروع هدر رو دیرتر کنیم. تو قسمت اینتراکشن اسکرول پروژکت تریگر کلاس پروژکت رو بیایم استارتش رو به جایی که پایین بذاریم باتن باشه مثلا میذاریم 30%. خب حالا مجددا تو پریویو اگه چک بکنیم، وقتی از بالا اسکرول میکنیم میایم پایین، هنوز استارت به اسکرول استارت نرسیده. وقتی از این رد میشه استارتش میخوره و اپاسیتی تکست رو از 0 به 100 میاره و بعد از این پاراگراف تموم میشه، اول هدینگ اجرا میشه و فاصله خیلی کمی از اون پاراگراف، بعد پاراگراف تموم میشه کارت ها یکی یکی ظاهر میشن. ولی یه مشکلی که دقت کرده باشید دیده باشید اینه که قبل از اینکه استارت زده بشه این قسمت داره دیده میشه، یعنی هدر ها و پاراگراف های مربوط به پروژه تکست داره دیده میشه، چون زمانی که استارت بخوره اپاسیتی اونا صفر میشه، قبلش اپاسیتیشون صفر نیست. خب این مشکل باز یک چالش دیگه بعد حلش کنیم. اینجا چطور میشه این مشکل رو حل کرد؟ خب الان مجددا خودتون پاس بزنید ویدیو رو، فکر کنید در رابطه‌اش و بعد ادامه ویدیو رو ببینید. خب برای اینکه این مشکل حل بشه
بهتره که ما بیایم اوپاسیتی اولیه این بخش تکست های بخش هدر و پاراگراف پروژکت تکست رو 0 بذاریم. یعنی وابسته به جی سپ نباشه، وابسته به انیمیشن نباشه که حتما انیمیشن اجرا شد اوپاسیتیش از 100 به 0 بیاد، بلکه اوپاسیتی اولیه‌اش رو 0 بذاریم. خب روی قسمت هدینگ اگه کلیک بکنید بخونید قسمت استایل تکست هدینگ، قسمت افکت اوپاسیتی داره، اوپاسیتیش می‌کنیم 0%. همچنین برای پاراگراف این اوپاسیتیش 0%. خب وقتی این کار بکنیم برای تمام تکست ها چون یک کلاس دارن هم هدر هم پاراگرافشون، خب برای همشون اجرا میشه، حتی برای اینیشیال تکست. یعنی تمام المان های تکست هدر و پاراگراف تو قسمت تکست رپر اوپاسیتیشون در مرحله اولش رو 0. خب حالا وقتی پریویو بزنیم چک کنیم مجددا می‌بینیم که دیگه وجود نداره. قبل از این می‌بینید که اون عنوان وجود نداره اینجا. وقتی رد میشه حالا داره ظاهر میشه. و همین کار رو میتونیم برای قسمت ساید بار هم بکنیم. میتونیم ساید بار رو در مرحله اول اوپاسیتیش رو 0 بدیم. تو ساید بار اگه کلیک بکنید تو قسمت نویگیتور هم اگه چک کنید پروژکت ساید بار میتونیم اوپاسیتیش رو بذاریم 0. بدونی که دیگه اینجا دیده نمیشه. مجددا بریم تو پریویو. خب الان مشاهده میکنیم که دیگه هیچ المانی وجود نداره قبل از اینکه استارت برسه به شروع. خب وقتی که استارت از این اسکرول استارت رو رد میکنه تازه المان های یکی یکی ظاهر میشن و قرار میگیرن سر جاشون. خب حالا یک کاری که میتونیم بکنیم اینه که بیایم تو قسمت انیمیشن ها اینتراکشن هامون اسکرول پروژکت کلیک کنیم. ما قبلا اومدیم پروژکت تکست هیدن کردیم، گفتیم اوپاسیتیش از 100 به 0 داد. دیگه الان نیاز نیست این کار انجام بشه اصلا، چون اوپاسیتیش کلا 0 هست. پس اینو میایم دیلیت میکنیم، لازم نداریم. ولی ببینیم یه بک‌گراندی از قبل هست. این بک‌گراند کجاست؟ بک‌گراند همون کارت های مربوط به پروژکت تکست میشه. این بک‌گراند رو میتونیم اینم صفرش کنیم. الان پروژکت تکست اگه نگاه کنیم قسمت استایل یه بک‌گراندی داره. ما اینو میتونیم بیایم این قسمت این پروژکت تکست رو میتونیم بیایم بهش افکت اوپاسیتی 0% بدیم. همچنین برای اینیشیال تکست هم اوپاسیتیش رو 0 میذاریم. حالا ببینیم تو صفحه هیچی دیده نمیشه. یعنی که ما بیایم تمام المان ها رو در مرحله اول اوپاسیتی هاشون رو 0 بذاریم، به جای اینکه بیایم تو قسمت اینتراکشن بگیم از 100 به 0 تبدیل بشه یا از 0 شروع بشه. اصلا اول بیایم تو دیزاین تو قسمت استایل کاری بکنیم که افکت قسمت اوپاسیتی کاری بکنیم که اوپاسیتی اول 0 باشن المان هامون. برای کارت ها هم به همین شکل اونها هم میتونیم اوپاسیتی هاشون رو 0 بذاریم. کارت فقط مسئله که هست این هر کارت داره یه دونه کمبو کلاس داره. میتونیم این اوپاسیتی 0 رو به پروژکت کارت بدیم که مشترک برای هر سه تا. برای این کار قسمت این سلکتورها کلیک کنید و پروژکت کارت رو انتخاب کنید. این مخصوص پروژکت کارت است. اون وقت اینو بیایم بذاریم 0. حالا هر سه تا تمام المان هایی که در داخل قسمت پروژکت هست اوپاسیتیشون 0 شده. حالا بریم تست کنیم دوباره. خب اینجوری خیلی جالب‌تر که دیگه اون ستون وسط بک‌گراندی نداره. خب از این پس با این کار اومدیم یاد گرفتیم که هم میتونیم بیایم داخل اینتراکشن ها اوپاسیتی رو بگیم از 100 به 0 تبدیل کن اگه می‌خواستیم المانی همزمان هیدن بشه و المان دیگه همزمان با اون ظاهر بشه. هم یاد گرفتیم که میتونیم بیایم از قسمت استایلهی قسمت افکت اوپاسیتی ها رو 0 کنیم. هر دو کار امکان پذیره. پس دیگه شرایط پروژه‌تون داره. حالا می‌خوایم با ظاهر شدن هر کارتی همزمان با اون تکست مربوطه‌اش هم ظاهر بشه و این تکست سینک بشه با کارت مربوط به خودش. خب دوباره قسمت اینتراکشن ها اسکرول پروژکت رو انتخاب کنیم. خب هدف اینه که پس بیایم با هر اسکرول کردن هر کارت که ظاهر میشه تکست هم در کنارش قرار بگیره. و این اتفاق می‌خوایم همزمان باشه اولا و یک انیمیشن داشته باشن، یک انیمیشن شبیه هم باشه. الان اگه پروژکت کارت رو باز کنیم ببینیم نگاه کنیم گفتیم اوپاسیتیش از 0 به 100 بشه و
در راستای وای موومنت داشته باشه که از 100% بره به 0%. و همچنین میخوایم المان به المان اتفاق بیفته، یعنی که کلاس کارت رپر رو انتخاب کردیم، گفتیم چیلدرن ها ست چیلدرن داشته. این کارت رپر کجاست؟ خب این کارت رپر ست چیلدرن داشته. چیلدرن ها با استفاده از استگر یکی یکی ظاهر میشن با فاصله زمانی 1 ثانیه. من میخوام دقیقاً همین تنظیمات باشه ولی برای قسمت پروژکت تکست. پروژکت تکست هم همینطور 3 تا چیلدرن داره، میخوایم همین اتفاق مثل کارت رپر برای پروژکت تکست اتفاق بیفته. خب اینجا خب راه حلی که هست اینه که بیایم بیرون از اینجا قسمت یه دوباره اد بزنیم، اکشن کاستوم بزنیم و عین همون تنظیمات رو برای پروژکت تکست ایجاد کنیم. ولی کار خیلی جالبتر و حرفه‌ای‌تر و راحت‌تر اینه که شما داخل پروژکت کارت که هستید این علامت اینجا می‌بینید، این گوشه بالا. خب این مربوط به پریست میشه، یعنی ذخیره کردن، سیو میکنه به عنوان یه پریست این تنظیمات رو. ما اینو فعال میکنیم. چه اسمی میخوایم براش بذارید؟ میتونید همون پروژکت کارت باشه، میتونید یه اسم دیگه بذارید، میتونید اسم دیگه هر اسم دوست داری بذارید. یه توضیحات هم میتونید بنویسید، میتونید توضیحات بدید، میتونید توضیحات ندید، اصلا مهم نیست. حالا اینو سیو کنیم. وقتی بیایم حالا میخوایم اون میخوایم دقیقاً همین رو برای قسمت تکست داشته باشیم. تو قسمت نویگیتور پروژکت تکست رو انتخاب کنید، بیاین اینجا اکشن علامت اد رو بزنید. قبلا ما کاستوم می‌زدیم، حالا اگه پایین نگاه کنید که قسمت پریست برای ما دیده ظاهر شده و همین پریست رو به ما نشون داده، اسمش رو گفته پروژکت و این توضیحاتی که ما نوشتیم در کنارش قرار گرفته. اینو اینتر می‌کنید، تمام اون تنظیمات اینجا ظاهر میشه. فقط کافی ما تارگت رو عوض کنیم. حتما میذاریم روی کلاس، قبلا هم که پروژکت تکست رو انتخاب کردیم اتومات انتخابش می‌کنیم پروژکت تکست، یادتون باشه که چیلدرن بزنیم حتما و استگر که 1 ثانیه است. تمام تنظیمات وجود داره دیگه، راحت. یه چیزی که نکته که خیلی باید دقت کنید که استارت رو حتما چک کنید. استارت باز داره پیش‌فرض خودش تغییر میده. ببینید الان چون تایملاین اگه نگاه کنیم ببینید کجا ایجاد کرده پروژکت کارت، اومده یک پروژکت کارت و یک پروژکت دو، همین چیزی کرده. این اگه اسمش رو عوض کنم بذارم پروژکت تکست، پروژکت تکست اومده در انتهای پروژکت کارت قرار داده. اینو همیشه این کار میکنه، اتومات بیاد تأخیر میندازه. حتما اینو یا میخوای ریست کنید یا اگه میخواین حالا بعدا دستی تغییرش بدید. خب بهترین کار اینه که وقتی این استارت که خودش گذاشته جابجا کنیم، بیاریم کجا ما میخوایم همزمان با قسمت کارت ها باشه، بگیریم بیاریم اینجا قسمت هم در قسمت کارت ها قرار بدیم. بعد از موقع یک ذره اختلاف داشته باشن با هم دیگه، خیلی دقیق فیکس نشه، خب میتونیم اینو بیایم تقریب اینجا قرار بدیم. مثلا بریم یک مثلا شده مثلا 11 صدم، خودمون بیایم عوضش کنیم 1 دهم بذاریم که دقیقاً فیکس باشه. خب دوباره چکش کنیم، باز کنیم، چک کنیم همه چیز اوکیه مثل همه دقیقاً. خب حالا اگر که کل تایملاین رو بخوایم ببینیم، خب می‌بینیم که یه دونه بس این قسمت داریم، اینیشیال تکست داریم، همزمان با اون برای بک‌گراندش داریم و بعد از اونها مربوط به پروژکت کارت میشه. البته که باید این پروژکت کارت و پروژکت تکست رو بیاریم انتهای قسمت استگر بذاریم، یعنی اینجا 2 دهم میشه، نه 1 دهم. 1 دهم نمیخوایم، میخوایم 2 دهم پس میگیریم میکشیم میاریم اینجا قرار میدیم. الان 19 صدم شده. یکی میتونیم یه دونه این کارو بکنیم، یا اینکه نه میتونیم بیایم دوباره بیاریم عقب، دو تاشو کنترل نگه دارید، دو تاشو سلکت کنید. حالا هم میتونید بگیرید بکشید بیارید در اینجا قرار بدید، یا اینکه میخواین دقیق تر باشه کنترل زد بزنم، دو تاشو که سلکت کردین خود اینجا بس کنار یک تنظیماتی باز میشه. گفته که دوریشنش هر کدومشون 1 ثانیه است، استارت هر کدومشون 1 دهمه. میتونید تغییر بدیم بکنیم 2 دهم. همین که اتومات کجا. خب الان بعد از این 2 دهم کردیم اومد انتهای بخش تکست های اینیشیال تکست قرار گرفت. حتی میتونید برای جفتشون هم ایز بذاریم برای هر دوشون اعمال بشه، مثلا این بزنیم برای هر دو اعمال میشه. حالا اگر یکیشون کلیک کنیم ببینیم که استارت 2 دهم شده، ایزش هم تغییر کرده. دوباره برای تکست همین اتفاق افتاده. مثلا تایملاین خیلی کمک میکنه به اینکه بتونیم ویژوالی ببینیم کجا دقیقاً چه انیمیشن اجرا میشه، کجا تموم میشه. خب حالا بریم چکش کنیم تو قسمت پریویو ببینیم چطور شد. خب
خب استارتش که این بالاست همون 30%. طبیعتا تا زمانی که این استارت به این اسکرول استارت برخورد نکنه هیچ چیزی نباید صفحه باشه، چون همه اوپاسیتی ها صفره. لحظه‌ای که ردش میکنه اجرا میشه selected project. وقتی بعد از اون پاراگراف اجرا میشه و وقتی پاراگراف تموم میشه، حالا با اسکرول کردن کارت داره ظاهر میشه. وقتی کارت ظاهر میشه میبینید که کارت ظاهر شده و تکست در کنارش نیست. کارت بعدی به تکست همچنان نیست. این مشکل چی، از کجا به وجود اومده؟ بریم بررسیش کنیم. اگه ما دوباره بیایم اینجا پریویو بزنیم، وقتی میایم اسکرول میکنیم بعد از اینکه تکست اینیشیال دیده میشه، بعد کارت ها که میان میبینیم این قسمت سبز رنگ هستش. پس نشون میده پروژکت تکست فعال شده. این قسمت پروژکت تکست ها اینا اوپاسیتیشون 100 شده، چون اینا بک‌گراند مربوط به این قسمت میشه. ولی نوشته ها دیده نمیشن. چون نوشته ها دیده نمیشه، پس باید اوپاسیتی مربوط به نوشته ها رو 100% بکنیم. خب رو خود پروژه تکست میتونیم کلیک کنیم، بریم تو قسمت انیمیشن. یکی از پروژه تکست ها، کلاس پروژه تکست رو اگه انتخاب کنیم، میخوایم چیلدرن هاشو یکی یکی ظاهر کنیم. دقیقا شبیه همون چیزیه که تو اینیشیال تکست داشتیم که می‌خواستیم چیلدرن هاش یکی یکی ظاهر بشن. پس میتونیم اینیشیال تکست رو بیایم پریست بذاریم. اسمش رو میتونیم اینجا عوض کنیم، به جای اینیشیال تکست بنویسیم تکست بذاریم. حالا سیو کنیم، حالا بریم بیرون. خب وقتی این اسم پریست رو عوض می‌کنیم، اینیشیال تکست هم اسمش عوض شد میشه. اینو بعد دوباره خودمون دستی تغییرش بدیم. برش کردیم به همون اینیشیال تکستی که اول بود. خب حالا دوباره می‌خوایم یه انیمیشن داشته باشیم برای قسمت پروژکت تکست. اد میزنیم. خب این پریست تکست رو انتخاب می‌کنیم. بیایم مثلا بالا تغییرات بدیم. اولا اسمش رو عوض کنیم، بذاریم از اینیشیال تکست 2 تبدیل کنیم به پروژکت تکست. اینجا بنویسیم ویزیبل. خب تایمش دوریشنش هم 1/10 باشه. استارتش مجددا تغییر کرده. خب فعلا این کار نداریم، بعدا تو تایملاین درستش می‌کنیم. می‌خوایم اوپاسیتیش رو هم که اوکیه، اینا همش تنظیماتش اوکیه. می‌خوایم همین تنظیمات باشه ببینیم چه شکلی میشه. خب بریم تو همه رو تو تایملاین درستش کنیم. اینو می‌خوایم کی اجرا بشه؟ دقیقاً زمانی که کارت ها میان. پس هم میبریم عقب همزمان با حضور کارت ها. یعنی بزرگتر کنم بهترتون ببینیم. الان دوریشن کارت ها چقدر؟ 1 ثانیه است. خب اینم باید دوریشنش رو 1 ثانیه بذاریم. پس خب استگر برای کارت ها چجوریه؟ این هم 1 ثانیه است. این رو هم بذاریم 1 ثانیه. خب بعد از اینکه اومدیم پس تنظیمات رو درست کردیم، چیزی که فراموش شده که تارگت رو عوض کنیم. حتما تارگت رو خب به جای تریگر بذاریم، می‌خواستیم کدوم یکی بذاریم؟ پروژکت تکست باشه. خب پروژکت تکست رو انتخاب کردیم، چک کنیم مطمئن بشیم بر پروژکت تکست و گفتیم پروژکت تکست رو جهت چیلدرنش رو انتخاب کنیم. حالا درست شد. حالا تو پریویو چک بکنیم. استارت میخوره، selected project، پاراگراف. بله میبینیم که کارت اول ظاهر میشه، اما خیلی هم سریع تموم میشه، هم پاراگراف دیده نمیشه. بهتره که بیایم برای قسمت project text visible حتی استگر نذاریم، این نان بکنیم که همزمان با هم دیگه اجرا بشن. بله اینه که کارت اول ظاهر میشه همزمان با اون تکستش. اسکرول که میکنیم کارت دوم و بعد همزمان باش تکست ها و با اسکرول کردن کارت سوم و تکستش. تمام. یه کاری که دیگه میتونیم بکنیم که این تایملاین خیلی جالب تر دیده بشه، اینه که بیایم رنگ ها رو تغییر بدیم. برای قسمت اینیشیال تکست که هم اینیشیال تکست هم بک‌گراند دوتاشون یک رنگ داشته باشن. تو همین قسمت تایملاین راست کلیک بکنید، چنج کالر رو بزنید. الان خود اینیشیال تکست رنگ پینک داره. این رنگ پینک رو به بک‌گراند هم میدیم. دو تا هر دو پینک شدن.
حالا برای قسمت کارت رنگش عوض میکنیم. الان دو تای پروژکت کارت و تکست پرپلن، سومی هم عوض میکنیم به پرپل. خب این نکته که الان حتما دقت کنید که برای قسمت پروژکت تکست ما لازم نداریم، ما قسمت چیلرین فقط با اپاسیتیش از 0 تا 100 لازم نیست جابجایی داشته باشه موو، پس اینو حذفش میکنم. دوباره مجددا چک بکنیم ببینیم درسته همه چیز. بله. خب کار دیگه که آخر مونده انجام میدیم که وقتی کار تا آخر ظاهر میشه، ساید بار هم از سمت چپ ظاهر بشه. ساید بار اپاسیتیش در مرحله اول 0 و تبدیل بشه به 100. باید قسمت اینتراکشن ها اسکرول پروژکت، اگه ساید بار رو مثل بقیه میتونیم در اینجا قرار بدیم. خب یعنی به اینجا دوباره یک سلکت بکنیم، کاستوم بذاریم، تارگت رو انتخاب کنیم رو ساید بار، پروژکت ساید بار، به عنوان تارگت انتخابش کنیم و بگیم که در راستای وای نمیخوایم، در اسکیل نمیخوایم، فقط بگیم از اپاسیتی 0 به اپاسیتی 100 بیا، در راستای x هم از 100%، البته از منفی 100%، شاید چپ به راست میخواد بیاد، منفی 100% یا به 0 قرار بگیر. زمان بندیش هم اگه تو تایملاین نگاه کنیم خودش انتهای قسمت پروژه ها قرار داده. ما میخوایم بیایم این آخر قرار بگیره، یعنی جایی که کارت سوم ظاهر میشه. تقریبی اینجا میذاریم برای چکش کنیم، اینا بیا عوض کنیم، اسمشو بذاریم سایت بار مثلا. خب بریم برای پریویو. کارت اول، کارت دوم، کارت سوم هم که ظاهر میشه همزمان باهاش می‌بینیم سایت بار هم از سمت چپ ظاهر شد. دوباره میره بیرون، به کارت سوم میاد، این هم ظاهر میشه. خب این کار رو تمام، این کار سایت بار هم ظاهر شده، اوکیه. ولی یه مسئله که هست اینه که وقتی میریم تو حالت تبلت، ببینید سر تبلت اگه ما بریم اینجا، سایت بار داره از سمت چپ میاد، هم توی باش درست کنیم دارن سمت چپ بیاد، ولی ما نمیخوایم سایت بار از سمت چپ، میخوایم بلکه از بالا بیاد ظاهر بشه تو حالت تبلت. خب برای این کار ما باید بیایم تو قسمت انیمیشن ها، اسکرول پروژکت، سایت بار رو در حالت تبلت بگیم که سایت بار در حالت تبلت دیگه از سمت چپ نیاد بلکه از سمت بالا بیاد. یعنی این سایت باری که اینجا هست هیدن بشه در حالت تبلت، بلکه یه سایت بار دیگه‌ای وجود داشته باشه که اون سایت بار باز از حالت از بالا ظاهر بشه، یعنی موومنتش در راستای وای از 100 بشه به 0، ولی باز اون در حالت دسکتاپ هیدن بشه. خب برای که بخوایم یک انیمیشنی رو در یک دیوایس خاصی هیدنش کنیم، یه دیوایس خاصی ویزیبل باشه که بتونیم قابل اجرا باشه، اینجا باید از حالت شرطی استفاده کنیم. این کاندیشنال پلی بک اگه بزنیم می‌بینیم که یه بریک پوینت داره، میگه در چه بریک پوینت هایی انیمیشن نداشته باشیم. میگه اگر بریک پوینتمون باشه مثلا دسکتاپ، این انیمیشن نشون داده نشه، نو اکشن، نو انیمیشن باشه. خب حالا ما گفتیم که بس می‌خوایم بیایم انیمیشنمون رو در حالت دسکتاپ باشه، در تبلت مثلا هیدن بشه. مسئله که هست وقتی ما سایت بار رو در کنار بقیه انیمیشن ها قرار میدیم تو یه دونه تریگر، اگه ما بیایم از این کاندیشنال استفاده کنیم و مثلا بگیم که در حالت دسکتاپ هیدن باشه، خب یعنی هیچ انیمیشنی نباشه، هیچ کدوم از این انیمیشن های بالا هم اجرا نمیشه در حالت دسکتاپ. باز ما لازمه بیایم تو قسمت اسکرول پروژکت اینو دوپلیکیت کنیم، یه دونه انیمیشن دیگه بسازیم، اون موقع باز بگیم تو حالت تبلت نشون نده، یعنی بعد این انیمیشن این بالا به غیر از سایت بار اینا که اصلا به این موضوع ربطی ندارن دوباره دوپلیکیتشون کنیم. این یعنی حجم زیادی رو حالت انیمیشن ایجاد کنیم، یه فضا یه سری پروسه الکی داریم ایجاد میکنیم. میتونه سایت رو سنگین کنه، میتونه انیمیشن ها رو تداخل ایجاد کنه، خیلی به هم ریختگی ایجاد میکنه.
برای همین چه بهتره که سایدبار رو از حالت این قسمت تریگر حذف کنیم. من اینجا دیلیت میزنم، این حالت کاندیشنال رو دیلیت میکنم، یعنی تمام انیمیشن ها در حالت عادی دیده بشن به غیر از سایدبار. اینا در حالت عادی انیمیشن ها همه ظاهر بشه، فقط موقع سایدبار رو بیارم یه تریگر دیگه براش بسازم، یک انیمیشن رو جدا بسازم. تو همین پروژکت کلیک کنم. خب یه دونه پروژکت یه دونه تریگر داره، اسکرول پروژکت 5 تا اکشن توش داره، همین اکشنایی که درست کردیم. خب یه دونه دیگه میخوام مثل همین داشته باشم، فقط مخصوص سایدبار. پس یه نیو اینتراکشن میزنم، اسکرول. خب اینم همون پروژکت داره. خب اینو میتونم اینم بیام همون شروعش رو بذارم 30% میتونم بذارم. حالا این اکشن رو بیام برای سایدبار درست کنم. خب پروژکت سایدبار انتخاب شد. مدت زمانش همون نیم ثانیه خوبه. شروعش رو بعدا تغییر بدیم. حالا فعلا شروعش همین 0 بذاریم باشه. این پاورش هم بذاریم مثلا همین تو این اوت باشه. بگیم از اوپاسیتی 0 به 100 بیا، در راستای x از منفی 100% بیا به 0% در حالت دسکتاپه. در راستای y و اسکیل هم نمیخوایم داشته باشیم، استگر هم لازم نیست. خب اینم اسمش رو عوض کنیم، بذاریم سایدبار دسکتاپ. خب حالا اگه بریم پریویو چک کنیم، فقط در نظر بگیرید که ما زمان شروع 0 گذاشتیم. خب وقتی که استارت به این میخوره اینیشیال تکست ظاهر میشه و همچنین استارت شروع سایدبار هم زده شده اون موقع، برای همین به آرامی داره ظاهر میشه و تا آخر انیمیشن این هم کامل میشه. ولی ما نمیخوایم اینطور باشه، میخوایم که بلکه وقتی که مثل حالت قبلی که نشون دادم زمانی کارت آخر میدونم سایدبار هم ظاهر بشه. خب خیلی راحت میتونیم بریم تو حالت اسکرول پروژکت داشتیم. اینجا این اسکرول اینتراکشن چیزی جدید درست کردیم، اسمش رو عوض کنیم، بذاریم اسکرول سایدبار. یا تو پرانتز میتونیم بنویسیم نوبار. خب حالا اسکرول پروژکت اگه نگاه کنیم ببینیم که خب تو قسمت تایملاین ما اومدیم گفتیم اینجاها و اینجا قرار بگیره، خوب بود، در اینجا قرارش دادیم، مثلا 2.8 ثانیه یا 2.6 ثانیه، تو این تایم ها اوکیه. خب پس میگیم که زمان شروعش 2.5 ثانیه 2.8 ثانیه دیلی داشته باشه. اسکرول نوبار یا سایدبار، این استارت میذاریم روی 2 مثلا 7 ثانیه. خب حالا اینو دوباره پریویو. خب دیگه اینی که سایدبار دیده نمیشه تا اینکه به اون کارت آخر برسیم. بله دقیقا همون 2.8 ثانیه این هم ظاهر میشه. خب ما این کارو کردیم به خاطر چی؟ به خاطر گفتیم در حالت تبلت میخوایم این هیدن بشه، بیاین در حالت بگیم این فقط در حالت دسکتاپ دیده بشه. خب روی این بازش میکنیم، میریم تو قسمت کاندیشنال، میگیم میگیم اگر بریک پوینت اون بود تبلت رو به پایین هیچ انیمیشن نشون نده. خب الان بریم دوباره پریویو، در حالت دسکتاپ که میریم نشون میده، میکنیمش، میریم دوباره بریم عقب، بریم تو حالت تبلت. تبلت که میایم کارت ها یکی ظاهر میشن. وقتی به کارت آخر میرسیم هرچی اسکرول میکنم دیگه اون سایدبار ظاهر نمیشه، چون دیگه گفتیم انیمیشن تو داره تبلت و بعد دیده نشه. اوکی، به چیزی که می‌خواستیم رسیدیم فعلا. بخش دیگه هدفمون این بود که بیایم یه دونه دیگه مثل همین درست کنیم ولی باز دسکتاپ نشون نده، برای تبلت نشون بده، با موومنت در راستای وای داشته باشیم. اون در راستای ایکس، می‌خوایم موومنت در راستای وای داشته باشیم. حالا می‌خوایم برای تبلت بیایم یه سایدبار، البته سایدبار که نمیشه گفت چون از کنار نمیاد، ساید نیست، بلکه از اسمش نوبار. حالا
حتما باید کاندیشنال هم بذاریم برای دسکتاپ دیگه دیده نشه. پس ما نمیتونیم دوباره اینجا یه اکشن اضافه کنیم، بلکه باید دوباره باز یه دونه دیگه تریگر مجددا درست کنیم، اونجا کاندیشنال بذاریم که دسکتاپ نو انیمیشن باشه. خب بریم که درست کنیم این کارو. خب قبل از اینکه بخوایم بریم یه چیز تریگر درست کنیم، بعد از همین ساید بار دسکتاپی داریم و مجددا بیایم به عنوان پریست انتخابش کنیم. فقط یادتون باشه زمان شروع حتما 2/7 ثانیه است و پریست میزنیم و همون رو سیو میکنیم. خب دوباره اینجا بریم بیرون تو قسمت پروژه ها، چون میخوایم این تریگرمون پروژکت باشه، پروژکت رو انتخاب میکنیم، یه نیو اینتراکشن تریگر اسکرول باشه، اسکرول زمان شروع همون 30%. خب میتونیم اکشن جدید درست کنیم. اینجا پریست رو انتخاب کردیم، ساید بار دسکتاپ انتخاب میکنیم، حتما تارگت رو عوض کنیم به پروژکت ساید بار. پروژکت ساید بار انتخاب کنیم و زمان هم گفتیم که زمان شروعش 2/7 ثانیه باشه. در اوپاسیتیش از 0 به 100 اوکیه. موومنتش رو نمیخوایم در راستای x باشه، میخوایم در راستای y باشه. پس اینو حذف میکنیم، موو میزنیم، موو y از منفی 20% بیاد به 0. خب اسمش هم عوض کنم، اینجا دیگه بذارم نوبار تبلت 3 نقطه بذارم، یعنی یک تبلت به پایین. خب بریم بیرون. خب چیزی کاری که باید انجام بدیم اینه که بریم کاندیشنال بذاریم براش، بگیم در حالت دسکتاپ دیگه نو اکشن باشه، نشون نده بهمون. حالا بریم تو پریویو چک کنیم، بریم در حالت دسکتاپ اول، حالا ببینیم چی دسکتاپ چی می‌بینیم، تو تبلت چی می‌بینیم. استارت میخوره، اینیشیال تکست، کارت ها یکی یکی با همراه با تکست هاشون، کارت سوم که میاد ساید بار هم ظاهر میشه. خب بریم در تبلت ببینیم چطوریه. اسکرول میکنیم، استارت زده میشه، اینیشیال تکست، کارت با نوشته و کارت سوم که ظاهر میشه میبینیم که نوبار از بالا بیاد پایین. البته موبایل هم به همین شکله. این کارت سوم که میاد نوبار از بالا ظاهر میشه، دیگه از کنار نمیاد. تمام. پس اومدیم یاد گرفتیم که چطور میتونیم اینتراکشن ها، انیمیشن ها رو رسپانسیو کنیم. این اسکرول اینتراکشن آخرین اسمش رو عوض کنیم، بذاریم اسکرول نوبار. قبلی که اسکرول اینتراکشن نوبار هست رو رینیم کنم، بذارم اسکرول ساید بار. متوجه میشم که این ساید داریم از کنار میاد، مربوط به دسکتاپ میشه. این که نوبار گفتم از مربوط به تبلت میشه. پس یاد گرفتیم که چطور میتونیم بیایم یک سری انیمیشن های رسپانسیو هم داشته باشیم، به صورت کاندیشنالی باشن. در زمانی که مربوط به دسکتاپ باشه یک سری انیمیشن نشون بده، در زمان مربوط به تبلت انیمیشن دیگر ببینیم. گفتیم لازمش اینه که حتما تریگرهاتون رو عوض کنید، تریگرهای جدید بسازید. اون تریگر قبلی به قسمت اسکرول پروژکت این کار نمیتونیم بکنیم. اگه بکنیم خیلی انیمیشن های اضافی رو داریم کپی پیست میکنیم که اصلا لازم نیست این کارو بکنیم. خب میرسیم به بخش آخر انیمیشن ها، که اون هم کلیک اینتراکشن هستش. هدف اینه که روی هر کدوم از عنوان ها در ساید بار یا نوبار کلیک کردیم، کارت و تکست مربوطش در صفحه ظاهر بشه و همچنین خودمون عنوان هم تغییر استایل بده. این مباحث میذاریم برای جلسه بعد. این جلسه دیگه خیلی طولانی نشه، جلسه بعد ادامه میدیمش. امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه و دوست داشته باشید. اگر دوست داشتید لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و جلسه بعد رو مشاهده بفرمایید. موفق و خوب و خوش باشید.